4 تاش تا 200 تومن بزنم آقا. نه این قرص سجاد نرفته پنیر هم نرفته. بفرمایید برگر زغالی دستاز تازه گوشت تازه رو میخوای بخرید بگیریم؟ خوش آمدی آقا. مرسی. فرزاد
چای باقلوا کنفه دو نبود آقا انشاءالله من نمیدونم الان شکاری اینجا اینجا من اینجا سلام باشی تست می‌کنیم؟
کامون خواهیم بگه خودم هم بگه اوکی کباب از خودش آره دستم بنده مرسی دستم بنده مرسی بفرما آقایی آقا من میبرم